سلام دوستان عزیز، من سهراب هستم، لیدر فرهنگی امروز. بچه به اون سمت میگن تنگ چوگان و اینجا شهر بیشاپوره. چرا به اون سمت میگن تنگ چوگان؟ خیلی هم میگن اونجا چوگان بازی میشده. اصلا اینجوری نیست. اینجا به اسم سوکان بوده. سوکان یعنی چی؟ جایی که معبد آناهیتا بالاش بوده. یعنی قلعه دختر. بقایاشو شما دارین میبینید که اون بالا تخریب شده. پس اینجا معبد آناهیتا و اینجا سوکان بوده. یعنی سوکان یعنی چی؟ یعنی بالادست. بالادست اینجا به خاطر اون قلعه دختر که استفاده می شده به عنوان حفاظتگاه این شهر به این اسم چیز شده، معرفی شده. اما اینجا بیشاپوره. بیشاپور یعنی چی؟ به انطاکیه شاپور. به انطاکیه شاپور یعنی چی؟ توی تاریخ ساسانی که جلوتر خدمتتون عرض میکنم، شاپور 3 بار حمله میکنه به روم. روم کجاست؟ ایتالیای امروزی. 3 بار با اسب از اینجا حرکت کنی بری تو راهت چندین شهر رو خراب کنی که یکیش انطاکیه است. انطاکیه کجاست؟ میشه ترکیه امروزی. اون شهر رو خراب میکنه و به معماراش که از اونجا آورده میگه شهری برام بسازین از انطاکیه بهتر. به انطاکیه شاپور. شاپور هم که میشه پادشاه ایران. یه نیشابور هم هست که شما مسلما شنیدین اسمشو، درسته؟ نه نیشابور، شاپور میره به سمت نیشابور و پادشاه اون سمت رو شکست میده و یه شهر جدید میسازه به اسم نیوشاپور. یعنی نیوشاپور شده نیشابور. طی مرور این اسم به این حالت رسیده. اما اینجا بیشاپور دومین پایتخت زمان ساسانیان. ساسانیان چه زمانی بودن؟ 1800 سال پیش. 1800 سال پیش اشکانیان توسط اردشیر ساسانی، سرسلسله ساسانی سقوط میکنن. اردوان پنجم شکست میده. بابای شاپور میشه اولین پادشاه ساسانی و کاخش میشه کاخ اردشیر که شما همراه حامد رفتیم و توضیحات عالی از حامد شنیدین. اونجا میشه شهر گور رو میسازه اردشیر. اما شاپور برای خودش یه پایتخت جدید درست میکنه. پایتخت جدید اینجاست. اما خود شاپور بیشتر از 10 سال اینجا حکومت نمیکنه. آخر عمرش دیگه حدود 10 سال بیشتر اینجا نیست. اما قسمت‌های مختلف شهر رو میریم داخل بهتون توضیح میدم. بفرمایید. خواهش میکنم. خود شاه و اطرافیانش میتونستن وارد بشن و مردم عادی اصلا نمیتونستن وارد اینجا بشن و ما به لطف گردشگری خیلی فعالمون میتونیم وارد بشیم. بفرمایید. مرسی. شهر بیشاپور خیلی شهر بزرگیه. این قسمت از شهر بیشاپور جایی بوده که ما الان داریم جلو ضخامت لایه‌های گچ و سنگایی که زیرش بوده رو می‌بینیم. یعنی اینجا تزیینات اینقدر قشنگ بوده و یه گنبدی اینجا بوده، گنبد تخریب شده. اینجا همه موزاییک بوده. کف اینجایی که موزاییک بوده، موزاییک اصلا وارداتیه. ما اصلا تو ایران موزاییک نداشتیم. وقتی شاپور برای بار 3 حمله میکنه به روم، والریان امپراتور روم رو اسیر میکنه میاره ایران. توی راه داره اسیر میکنه. خیلی از ابداعات جدید تو ایران ما داریم میبینیم. توی شوشتر سازه های آبی رو والریان برای ایران میسازه. نه خود والریان، معمارایی که از روم همراه والریان اومدن، خود والریان و خیلی جاهای دیگه‌ای که داریم میبینیم توسط افرادی که از روم وارد ایران میشن و فرهنگ وارداتی رو داریم میبینیم. موزاییک سازی شما تو موزه لوور انشالله اگر تشریف ببرین چیزو دارین میبینین. من عکساشو دیدم. انشالله اگر تشریف ببرین دارین موزاییکایی که موزاییکایی که دوره ساسانی اینجا درست شده، نقش آذرآنایت همسر شاپور بزرگ رو میبینین. یعنی دقیقاً فرهنگ وارداتی رو میبینین. اما نکته جالب اینا رو که دقت کنین، لایه گچ و پشت سنگ
میبینین سنگا چه شکلی بوده، یه سریاش مرمت شده مثل اون، اما این هنوز مونده. این لایه‌های سنگی که روی هم میبینین انقدر داخل بوده و براشون مهم نبوده، اما لایه گچه خیلی براشون مهم بوده و بعد اینا همه رنگ داشته. همه این جاهایی که دارین میبینین مرمت شده تاقچه‌های وجود داشته. این تاقچه‌ها جای سردیس‌های مختلف بوده. خیلی نکته جالبی این قضیه که ما 1800 سال پیش پایتختی داریم که از خیلی شهرهای دنیا خیلی جلوتر. تالار چلیپایی اینجا جوری بوده که یه گنبد خیلی بزرگ داشته. این گنبد خیلی بزرگ، اصلا گنبد از ابداعات ساسانیانه. اولین جایی که ما داریم از گنبد استفاده میکنیم توی چیز هست، توی قلعه دختر هست. قلعه دختر میشه بالای کوه، یعنی ورودی فیروزآباد، و بعد تو کاخ اردشیر داریم میبینیم و بعد همینجور داره میره جلوتر و هی داره قطر این گنبد هی داره بزرگتر میشه و قطر گنبد اینجا انقدر بزرگ بوده که فکر کنم 32 متر بوده حدوداً. قطر گنبد خیلی زیاد بوده. خیلی هم میگن توی حملات مختلف، حمله اعراب و جاهای و حملات دیگه اینجا تخریب شده، اما نه. چیزی که باستانشناسا بهش رسیدن اینه که تو حمله نرسه، سومین پسر پادشاه شاپور، یعنی دومین پادشاه ساسانی، نرسه توی حملش اینجا تخریب میشه. یعنی تو همون زمان ساسانیان 64 تا قسمت مختلف دارین میبینین، 1 2 3 4 5 6 دور تا دور بوده که همه سردیس های مختلف بوده. 64 عدد مقدسی برای زرتشتی ها هست. این خیلی نکته جالبیه. اما اینجا کجا بوده؟ تالار چلیپایی. اصلا چلیپا یعنی چی؟ نمیدونم راجع به آیین مهر چیزی اطلاع دارین یا نه. اگر بیشتر میخواین راجع به آیین مهر، چون الان وقتمون محدوده، اگر بیشتر میخواین راجع به آیین مهر اطلاع کسب کنین، پادکست رخ اپیزود 100 خدایان باستانی ایران رو حتما گوش بدین، خیلی قشنگه. یعنی اصلا اگر اطلاعات خودتون هم میخواین بره بالا، اینا گوش بدین، خیلی براتون جالبه. چلیپا شکلیه که ما توی چیز داریم میبینیم، توی نقش رستم داریم میبینیم. خود مقبره داریوش و پادشاه‌های بعدیش شکل چلیپا یه نوع مثبته، یه نوع صلیبه. یعنی این شکل آیین مهره. آیین مهر دین رسمی اشکانیانه. اما توی دوره ساسانیان هنوز که هنوزه آیین مهر براشون خیلی مهمه. درسته دینشون شده زرتشتیه، خیلی انگار زرتشتی میشه سفت و سخت، آره، اما آیین مهر هم هنوز براشون مهمه و این تالار چلیپایی یعنی مثبت شکله به خاطر آیین مهره که اینجا مونده. اینجا فکر میکنیم باستانشناسا هنوز به قطعیت نرسیدن که اینجا چی بوده، اما اینجا توی محدوده شاهی بوده و هیچ کس حق حضور نداشته به جز موبد موبدان میشد مثلا بالاترین چیزی که الان تو اسلام میخوان چیز کنن، من اسمشو نمیگم، خودتون بگید. موبدان میتونسته بیاد اینجا و چند نفر شخص خاص، خود شاپور میتونسته بیاد اینجا. پس اینجا خیلی جای مهمیه. یه نوع آتشکده بوده، اما ما مطمئن نیستیم صرفا آتشکده بوده یا نه. پس جای مقدسی و هر کسی نمیتونست. بریم قسمت بعدی. چرا میگم وسط نرین؟ اینجا محل نگهداری آب مقدس بوده. شاید برای شما زیاد اهمیت نداشته باشه، عذرخواهی میکنم، ولی اینجا جای مقدسیه. همون جوری که هر کس به دین مختلف اعتقاد داره، به دین‌های مختلف اعتقاد داره، اینجا معبد آناهیتا. معبد آناهیتا پس جای مقدسیه، پس باید بهش احترام بذاریم. ممنون از اینکه درک میکنیم. اما دوستان، توی دین زرتشت 4 عنصر خیلی مهمه.
خاک، باد، آتش و آب. اینجا معبد آنایتا. هر جای کشور رفتین اسم آنایتا شنیدین یادتون بیاد به آب. اونجا محل نگهداری آب بوده. آب که دارم بهتون میگم آب نشانه روشناییه. دور تا دور که داریم میبینین راههایی هست که آب به این سمت بیاد و خود موبد و موبدان و شاپور میتونستن بیان اینجا و خود کاهنانشون، خود زرتشتیایی که موبد هستن. پس اینجا جای خیلی مقدسیه. پس بهش احترام بذارین. پس خیلی مهم باشه براتون. و یه چیز جالب، اینجا سقف داشته، سقف ریخته. همه سنگ هایی که دارین میبینین خشکچین، یعنی نگاه کنین وسطش با کاغذ نمیتونین شما بذارین، یعنی رد بکنین. خشکچین یعنی چی؟ یعنی بدون مصالح ساخته شده روش. زیره همه سنگایی بود که دیدین، اما نما همه سنگای خشکچینه. سنگای خشکچین به چه شکلی؟ توی تخت جمشید اگر تشریف برده باشین، سنگایی که دارین میبینین سنگا همه نما سنگ هست. آره نما همه سنگ هست و اگر دقت کنین به سقف و اون تیکه کاخ تچه رو اگر دقت کرده باشین تو تخت جمشید یه نوع از کاخ تچه رو برای خودشون درست کردن. دور تا دور که دقت کنین، دور تا دور رو اگر بخواین پشت سر من بیان، نکته جالب، آب از کجا می اومده؟ آب از این سمت وارد می شده. آب از این سمت که وارد می شده انقدر فشار بالایی داشته که جلوش مهاربند می ذاشتن که فشار آب رو کم کنن و وقتی میخواد به اینجا برسه آب به صورت خیلی آروم وارد اینجا بشه و آرامش داشته باشین. اگر میخواین تا اینجا میتونین بیان جلوتر نه. چرا؟ عکس داخل که دیگه اینا همش چیز تاریخی دوستان. نه چیزی نیست که الان ببینیم. آره اگر میخواین تا اینجاها میتونین بیان جلو. یه شهر جدید میسازه به اسم کازرون، پیروزآباد که بعد به فیروزآباد تبدیل میشه. 2 شهر جدید میسازه. همین شهرها به مرور گسترش پیدا میکنن و بزرگتر میشن و مهم بودن اینجا کم کم هی کمتر میشه و پایتخت دیگه اینجا نیست. پس پایتخت های مختلف و تیسفون همینجور داره مرمت میشه، چون تیسفون تو دوره اشکانیان پایتخت ایران بوده، حدوداً مثلا 400 سال قبلش. نکته بهتون بگم، الان خیلی ها میپرسن هخامنشیان. ما تو طول تاریخ ایران همینجور که بیایم جلو، اولین حکومتی که داره تو ایران حکومت میکنه قبل از آریایا ایلامی ها هستن. ایلامی ها حدود 3300 سال پیش چغازنبیل رو تو شوش درست کردن. 3300 سال پیش، یعنی قبل از اصلا مسیح، یعنی 2000 سال پیش رو بذاریم کنار، 1300 سال پیش، 1300 سال قبلش ما چغازنبیل ساخته شده و حدوداً 22 قرن حکومت میکنن. 22 قرن حکومت ایلامی ها، یعنی 2500 سال پیش رو ما در نظر میگیریم. 2580 سال پیش کوروش به بابل حمله میکنه. حالا 2000 سال قبل ترش ایلامی ها داشتن تو ایران حکومت میکرد. پس برای ما هخامنشیان باستانیان، برای هخامنشیان ایلامی ها باستانیان، همینجور داره میره عقب‌تر. خیلی این نکته جالبه. پس شد ایلامی ها. بعد آریایا وارد ایران میشن. آریایا که وارد ایران میشن به 3 قسمت تقسیم میشن: مادها، پارتها و پارسها. مادها میان حکومت مادها رو تشکیل میدن، حدود 128 سال حکومت میکنن. بعدش کوروش حمله میکنه و مناطق خیلی زیادی رو میگیره و هخامنشیان رو پایه‌گذاری میکنه. 226 سال حکومت میکنن. بعدش سلوکیان یعنی جانشینان اسکندر حدود 70 سال تو ایران هستن. بعدش اشکانیان 476 سال حکومت میکنن. بعدش ساسانیان هستن که ما الان تو پایتخت ساسانیان هستیم.
که حدود 426 سال حکومت میکنن. این از 2500 سال پیش که ما از هخامنشیان به این ور رو داریم توضیح میدیم. پس اینجا 1800 سال پیش. اما اینجا کجاست تو کلام؟ اما اینجا کجاست؟ اینجا مدرسه عضدیه. مدرسه عضدی بعد از اسلام درست میشه اینجا. نکته، موقعی که اعراب حمله میکنن اینجا خیلی از جاها تخریب میشه، اما هنوز شهریتشو داره. تو دوره آل بویه عضدالدوله دیلمی میاد اینجا 500,000 دینار توی یکی از جاهای اینجا پیدا میکنه، مسجد میسازه، مدرسه میسازه تو شهر ساسانی. اینجایی که داریم میبینیم قدمت 1000 ساله داره. این قدمت 1000 ساله هنوزم برای ما تاریخیه دیگه. شما 200 سال پیش تو دوره زندیه، الان ما میریم ارگ و حمام مسجد، اونها برای ما تاریخی. 1000 سال که دیگه خیلی بالاست. این خیلی نکته جالب بود. سوال بفرمایید. اینجا دارین میبینین، این ریلی که دارین اینجا میبینین، بیا مامرزا، این ریلی که اینجا دارین میبینین تو زمان جنگ جهانی دوم اینجا داشته کاوش میشده. حالا تو جنگ جهانی دوم همه دنیا دارن چیز میکنن، با هم میجنگن. باستانشناسایی که اینجا هستن همه وسایلایی که پیدا میکنن میخوان بفرستن فرانسه. حالا توی بحبوح جنگ باید یه جایی داشته باشن که اول کاوش کنن. من توضیح بدم. باید یه جایی داشته باشن که کاوش کنن و بعد از کاوش اینا رو بفرستن فرانسه. وقتی داشتن لایه‌های مختلف، اینا رو می‌بینین، اینا لایه‌های مختلف باستانشناسیه. میومدن گمانه می‌زدن تو شی‌های مختلف پیدا می‌کردن می‌فرستادن فرانسه. هر چیزی، کوزه، طلا، هر چیزی که فکرشو کنید. حالا اصلا داستان مختلفی داره استعمار. این ریلا زمان جنگ جهانی دوم درست میشه، همه اینا رو هر چیزی پیدا میکنن همه رو برمیدارن میرن سمت اون موزه. اون موزه‌ای که الان دارین شما دقت میکنین بهش جایی بوده که کاوش ها انجام میشده، مطالعه میکردن و بعد اونجا جمع آوری میشده. یه سری الان میبینین ریلا به یه چیز هست، گاریا. اون گاریا دقیقاً مال زمان جنگ جهانی دومه که این چیزا داشته کاوش میشده. کل این منطقه حدوداً 200 هکتاره. 1 هکتارش کاوش شده. بقیه‌اش هنوز کاوش نشده. شهرنشینه و اینجا قسمت شاهنشینه. دقیقاً. قراردادشو ببند. خونه های مختلف بود. الان هنوز مثلا تخریب نشده. حالا این نکته بهت بگم، اینجایی که خالیه ها اینا رو کندن رفته بالا دیگه. پس اینا رو کاوش کردن. آره همه رو کاوش کردن. میگم 1 هکتار بیشتر اینجا کاوش نشد. میدون وسط شهر، دوستان گوش میدین؟ بریم. اینجا میدون وسط شهر بوده. یه نکته خیلی جالب، این 2 ستون بهش میگن ستون یادمان. و شاپور، مجسمه شاپور اینجا بوده که دستشو اینجوری داشته. شاپور یعنی الان میریم نقش برجسته هاشو میبینیم، شاپور خیلی عظمت داره دیگه. نگاه کنین، شاه سایه خدا روی زمینه. سایه خدا روی زمین یعنی چی؟ یعنی مردم اگر میدیدن شاه، اگر میبینن وضعشون خیلی خوبه، فهم کردن خدا براشون از سمت شاه داره خوبی میاره. یعنی شاه از سمت خدا داره براشون خوبی میاره. یعنی خوب میشده خدا خواسته. یعنی اصلا درکی ندارن که انسانه، شاه یه انسانه. پس خودش شاه رو سایه خدا روی زمین میدیدن. پس شاه همیشه ابرقدرته، همیشه از سمت اهورامزداه و کسایی که ضد شاه هستن از سمت اهریمنه. پس شاه عظمتش خودشو نشون میده. عظمت خودشو نشون میده یعنی چی؟ یعنی خدا مردمش رو دوست داره. پس شاپور میاد مجسمه خودش اینجا درست میکنه و ابهت و اصلا چیزی که اینجا بوده خیلی جالبه. اما خط پهلوی که روی ستون ها میبینید داره توضیح میده راجع به ستون یادمان. نگاه کنید میبینید خیلی جالبه این. و این مرمت شده دیگه، مسلما میبینید این سیمانایی که گرفتن دورش و بعضی جاهاش بد سلیقگی و بد درستش کردن. اما چیزی که الان دارین میبینین بالاش تزئینات داشته. این تزئینات انقدر قشنگ بوده، اما چیزی که دارین میبینین اصلا جالب نیست. دوستان میگن گلسنگ اینجا زده. میریم تو تنگ چوگان میبینیم اینا که ثبت جهان شده، آثار ثبت جهانیه. یعنی اینجا میراث جهانیه، نه تنها برای ما ایرانی‌ها، برای کل مردم دنیا.
میریم نقش برجسته ها رو میبینیم نصفش خراب شد. لوله کشیدن از جلو نقش برجسته خراب شده و بعد لوله رو برداشتن. نصف نقش نیست. پس اینا که شما میذاری که ما بفهماییم؟ والا ما اصلا جرأت نداشتیم این کارو بزنیم. والا اینجا خاطر نزنید. چند دقیقه پیش کنار مدرسه عزودی ریلایی دیدیم که این گاریا برمیگرده به جنگ جهانی دوم تقریبا 1941 تا 45 که اینجا کاوش میکردن و میبردن فرانسه. چیزایی که پیدا میکردن این گاریایی است که زنگ هم زده از اون دوران مونده.